داستان در مرموزی که در زیر گوش راست پیکره ابوالهول وجود داره چیه؟ این سوالیه که بارها در قسمت کامنت های ویدیوهای مختلفی که درباره شگفتی های مصر و خصوصا درباره ابوالهول ساختم از من پرسیده شده و تو این ویدیو میخوام جواب این سوال رو بر اساس نظریات و تحقیقات مختلف صورت گرفته شده در جهان بیان کنم. پس اگر این سوال برای شما هم پیش اومده و یا حداقل جوابش براتون جذابه، پیشنهاد میکنم که تا آخر این ویدیو با من با دقت همراه باشین و حتما نظر خودتون رو هم برام کامنت کنین و اگر از دیدنش لذت بردید لطفاً لایک ویدیو فراموش نشه. در شروع این بررسی مسئله اول اینه که ما با چی مواجهیم. پیکره ابوالهول از 3 واحد سنگ آهکی ساخته شده که قسمت سر اون از بقیه بخش‌ها داره سنگ سخت‌تریه. به همین دلیل رنگ اون تیره‌تره و فرسایش کلی کمتری هم داره. در طول 1 قرن اخیر سر ابوالهول تحت بازسازی‌های قابل توجهی قرار گرفته که باید گفت این بازسازی‌ها تا حدودی خام و بی‌دقت و غیر ضروری بودن. ولی خب اتفاقیه که افتاده. میدونیم که بالای سر اون یه سوراخ هست که به نظر منطقی میاد که برای وصل یه سرپوش که به اون نمس گفته میشده به مجسمه در دوران باستان بوده باشه. احتمالاً این سوراخ رو در دوران سلسله 18 یکی از فراعنه که دوباره علاقه به سایت ابوالهول نشون داده تراشیده که ممکنه آمنحتب دوم که معبد ابوالهول رو در سمت شمال شرقی اون ساخته باشه یا توتموس 4 که ابوالهول رو دوباره از زیر شنها در آورد و بازسازی کرد و لوح سنگی به نام دریم استیل که لوح رویا میشه ترجمهش کرد رو بنا کرد باشه و یا شاید هم ملکه حتشبسوت باشه که اغلب توی تصاویر هم به شکل ابوالهول ترسیم شده. البته همه اینها جای بحث داره. ظاهراً سوراخ بالای سر به اندازه بزرگ بوده که یه نفر بتونه داخلش جا بشه، اما عمقش به اندازه‌ای بوده که یک نفر بتونه داخلش بایسته در حالی که سرش بیرون میمونه. بر اساس تخمین باستانشناس جورج ریسنر که چند دهه پیش فلات جیزه رو کاوش کرده، عمق این سوراخ بین 1.5 متر تا 1.80 سانتی متره. به احتمال زیاد این سوراخ زمانی از این خیلی عمیق‌تر بوده و گزارش‌های باستانشناسان هم میگه که این سوراخ با سیمان پر شده تا از سر محافظت بشه و از فرسایش و هوازدگی بیش از حد اون از داخل جلوگیری کنه. در حال حاضر با یه درپوش فلزی سوراخ رو پوشوندن و اطلاعات خیلی کمی در مورد اون وجود داره. اما اون سوراخ عجیب زیر گوش چی؟ برای شروع میشه گفت که اگه اون یه ورودی مخفی به داخل ابوالهول بوده، منطق میگه که اصلاً محل عاقلانه‌ای برای یه ورودی نیست. چون اولاً در معرض دیده و خیلی هم مخفی نیست و دوماً دسترسی به اون اصلاً آسون نیست، مگر اینکه از یه نردبون بزرگ استفاده کنید که باز هم پنهون کردنش از دید عموم آسون نیست. علاوه بر این اندازه این به اصطلاح در به قدری کوتاهه که برای عبور ازش باید داخلش خزید، چون ارتفاعش نصف قد یه فرد معمولیه. علاوه بر اون شکل این ورودی خیلی ابتداییه. اگر مصریان میتونستن از یه تپه طبیعی پیکره و چهره‌ای به این بزرگی و شگفت‌انگیزی بتراشن، پس چرا یه ورودی بهتر نساختن؟ با توجه به وجود سوراخ‌های متعدد دیگه در بالای سر، روی پشت، سوراخی که همسط با زمین در پشت ابوالهول قرار گرفته، یه درگاه ساده واقع در سمت شمالی ابوالهول و یه سوراخ بین پاها که به وضوح برای همه قابل مشاهده‌اند و حتی مقامات مصری اونها رو به عنوان ورودی تایید کردن، چرا مردم اون زمان باید تونل زیر گوش بسازن وقتی راه‌های دیگه‌ای برای ورود به داخل اون وجود داره؟ بحثایی هم وجود داره که این احتمال رو مطرح میکنن که این سوراخ ممکنه یه ساخته جدید باشه که در عصر مدرن در داخل سر ابوالهول حفر شده و بعد با سنگ پر شده. ولی همونطور که در این تصویر دیده میشه، این سوراخ قطعاً در دهه 1920 میلادی وجود داشته. پس یعنی اون همیشه وجود داشته، ولی نحوه افتادن سایه ها روی سر ابوالهول جلوی دیده شدن این حفره رو میگیره و دیدنش مشکل بوده. شما تقریباً میتونید اونجا رو توی این عکس که به دهه 1880 میلادی متعلقه ببینید. و حتی در نقاشی‌های عتیقه‌شناسان قدیمی
این سوراخ عجیب به وضوح دیده میشه و اینجا هم در یک طراحی از اوایل دهه 1700 میلادی که اون رو فردریک لودویگ نوردن کشیده نشون داده شده. اما ما داریم چی رو میبینیم؟ برای اینکه بتونید این قسمت رو واضح ببینید باید به عکس‌ها و یا ویدیوهای با کیفیت بالا از ابوالهول دسترسی داشته باشید. یه نکته رو اول بگم، اون طرف سر در زیر گوش چپ هم یه سوراخ کوچیک وجود داره که تقریباً همون جاییه که سوراخ زیر گوش راست قرار گرفته، اما کوچکتر از اون چیزیه که در سمت راست میبینیم. اما اینکه این دو در یک محل در هر دو طرف سر قرار گرفته به نظر من نشون دهنده چیز مهمیه. اگر روی سوراخ زیر گوش راست زوم کنیم میبینیم که در کنار اون یه شیار عمودی وجود داره که ارتفاعش به اندازه همونه. اما همونطور که توی سوراخ اصلی میبینید هیچ درپوشی داخلش قرار نگرفته و کاملا واضحه که اون زائده داخلش قسمتی از همون سنگه و جدا نیست و چیزی که به اشتباه به اون در یا درپوش گفته میشه در واقع همچین چیزی نیست و به طور کامل به جایی که قرار گرفته متصله. پس بنابراین چیزی که به وضوح دیده میشه یه شکاف مستطیلی زیر گوشه و نه چیز دیگه ای. پس این چی میتونه باشه؟ در واقع فقط دو گزینه معقول برای تفسیر چیزی که میبینیم وجود داره. گزینه اول اینه که ممکنه این شکاف‌ها رو مصریان باستان ساخته باشن و چون شبیه به هم در هر دو طرف سر وجود داره احتمالاً برای اتصال چیزهایی مثل گوشواره و یا ریش به سر بودن. ابوالهول ریش بلند زیر چونه داشته که تیکه‌هایی از اون توسط کاپیتان کاویگلیا در قرن 19 میلادی کشف شد. پس ممکنه ریش بزرگتری هم وجود داشته که اطراف صورت ابوالهول رو هم گرفته بوده و در زیر گوش‌ها به سر متصل شده تا پایدارتر و محکمتر باشه. اما گزینه دیگه اینه که ممکنه این سوراخ شروع یه حفاری بوده باشه که عتیق شناسان گذشته در تلاش برای پیدا کردن راهی به داخل ابوالهول ایجاد کردن. اما این احتمالش کمه چون حفره‌ها و فضاهای دیگه‌ای هم داخل و اطراف ابوالهول وجود دارن که دسترسی به اونها خیلی راحت تره. اگر این فرضیه درست باشه ممکنه کار مأمون خلیفه عباسی در قرن 9 میلادی و یا ناپلئون و یا هر فرد دیگه‌ای باشه و قطعا شما هم میتونید حدسایی داشته باشید. اما من به تفسیر قبلی معتقدم که یعنی چیزی بهش متصل بوده. برای تقویت و حمایت بیشتر این ادعا اگر به موقعیت شکاف مستطیلی نگاه کنید میبینید که این شکاف روی سطح نهایی شده صورت ابوالهول قرار نداره. شما میتونید ببینید که سطح صورت به نوعی تکمیل و پرداخت نهایی شده که احتمالاً یا سطح سنگ آهکی اون صیقل داده شده یا اینکه سطحش با لایه‌ای از نوعی گچ پوشونده شده. این سطح صیقلی و تکمیل شده تا قبل از گوش و شکاف مستطیلی زیر اون ادامه داره و اونجا تموم میشه. اما درست در زیر اون سنگ خیلی زبرتره و پرداخت نهایی و صیقل دهی نشده. این شکاف نشون میده که احتمالاً چیزی بهش متصل بوده که به سمت پایین و تا زیر چانه ادامه داشته و میشه مطمئن بود که به ریش برجسته‌ای که هنوز تکه‌هایی ازش باقی مونده و در اینجا دیده میشه وصل بوده. حتی میتونید توی این نقاشی مربوط به اوایل قرن 18 میلادی مسیری که ریش تا اونجا رفته رو دنبال کنید. این نشون میده که اون چیزی که ما میبینیم یک شکاف در یک طرف سره و نه سنگی که جلوی یه سوراخ رو مسدود کرده. در زیر سر ابوالهول زمانی یه مجسمه بر روی یه سکو وجود داشته که در این مدل بازسازی شده هم نشون داده شده و فقط تکه‌ای از این مجسمه طی حفاری‌های تاریخی ابوالهول کشف شده. اما متاسفانه فقط بخشی از تاج اون باقی مونده و این نشون میده که ما با یه فرعون روبرو هستیم و احتمالاً متعلق به فردی از سلسله 18 و به احتمال زیاد این مجسمه همون شخصیه که چهره ابوالهول اونو به تصویر کشیده و هر دو یک نفر هستن. البته همه این حرف‌ها درباره ورودی مسدود شده زیر گوش ابوالهول برمیگرده به جریاناتی که در رسانه و بین مردم با داستان پسر روسی به نام بوریسکا کیپریانوویچ به راه افتاد. اون ادعا میکنه که در زندگی قبلیش
به عنوان یک خلبان سفینه فضایی از مریخ به مصر پرواز کرده و گفته که وقتی بالاخره اسرار ابوالهول بزرگ در جیزه فاش و کشف بشه، سیاره زمین برای همیشه تغییر میکنه. و از طرفی ادعا کرده که مکانیزم باز شدن اون جایی پشت گوش ابوالهول مخفی شده، ولی نمیتونه به طور دقیق محلش رو به یاد بیاره. والدین اون باور کرده بودن که حرفای اون حقیقت داره. ظاهراً بوریسکا هوشی بالاتر از حد متوسط داشته و رسانه‌ها بهش نابغه میگفتن و اون ظاهراً توی سنی خیلی کم بدون اینکه هیچ آموزش رسمی دیده باشه دانش فوق‌العاده‌ای از نجوم داشته و از بیشتر بچه‌ها خیلی جلوتر بوده. اما آیا باید ادعاهای اون رو راجع به ابوالهول باور کنیم؟ به نظر من نه. تنها اطلاعاتی که در اختیار داریم چند گزارش خبریه که اطلاعات واقعی و قابل توجهی درباره بوریسکا ندارن. و چون اون الان ظاهراً ناپدید شده و دیگه خبری هم ازش نیست، بعیده که چیزی بیشتری درباره این داستان به دست بیاد و بشنویم. از طرفی ویژگی که تو این ویدیو دربارش صحبت میکنیم در زیر گوش قرار گرفته و نه پشت اون. بنابراین در بهترین حالت هم هر نوع ارتباطی بین اون و ادعاهای بوریسکا خیلی ضعیفه. منطقاً نباید این چیزها رو جدی گرفت. هیچ منبع موثقی وجود نداره و قطعاً نباید به عنوان مبنای یه فرضیه در نظر گرفته بشن. اما در خلال همین بررسی‌هایی که داشتیم، اگر به این عکس خوب دقت کنید، می‌بینید که جزئیات ظریف و عالی در اطراف چشم‌ها وجود داره و در برخی نقاط هنوز میشه آثاری از رنگ اصلی رو دید. ابوالهول ممکنه خیلی از اسرارش فاش شده باشه، اما بررسی‌های ژئوفیزیکی نشون میده که هنوز حفره‌های کشف نشده‌ای در زیر این سازه وجود دارن که امیدواریم روزی این حفره‌ها هم مورد بررسی قرار بگیرن. مثل ویژگی‌های شگفت‌انگیز دیگه‌اش که مهمترین هاش رو در این ویدیو که در سمت چپ تصویر می‌بینید بررسی کردم و پیشنهاد می‌کنم حتما ببینید. با آرزوی دانش روزافزون.